کمی بعد از عزیمت شاه اعتراضات به نوز متمرکز شد. نوز کیه؟ همون عامل بلژیکیه که رو گمرک سواره. ببینید خواسته های مردم رو هم دقت بکنید. از اول نمیگن آقا شاه بره، نه، اول میگن اون بیگانه اون نوز بره، دوم میگن نخست وزیر بره، سوم میگن کلا مشروطه‌اش بکن، اگرم بتونیم جمعت کنیم بندازیم بیرون میکنیم. یعنی اینا رو تو منطق جنبش ها دیدید که اول با شورش ها شروع شد و بعد سازماندهی ها بود و بعد حالا خواسته ها رو ببین گام به گام آپدیت میشن. چون بعضیا میان میگن آقا راهکار براندازی چه؟ راهکار براندازی خیلی پیچیده است. بعد روز به روز جنبش ها رو مرور بکنی. همچین چیزی نیست که آقا یه چیزی تو جیبم دلقی بذارم رو میز بگم این راهکار براندازیه. خب کمی بعد او چیز شد، عزیمت کرد و مردم اعتراضا رو گفتن آقا این آقای نوز رو اینو باستی بندازید بره. این همه با تحریک حساب شده از سوی گروه‌های مذهبی انجام شد. عجب. پس تا قبل از این که شورش بودن هدف خاصی نداشتن، الان میخوان جنبش بشن هدف تعیین بکنن. هدف اون آخر کارو نشونه نمیره، میگه این مسئول گمرک بلژیکی بره. خب برای اینکه این کار انجام بشه کی این کارو باید بکنه؟ سازماندهی میخواد. کی این کارو میکنه؟ نهاد مذهب. نهاد مذهب معمولا با نهاد پادشاهی که اوکیه. چرا بعد مثلا یه آخوندی بلند بشه مثلا از این کار؟ خب بره با همون شاه بسازه. مذهب در طول تاریخ حسب کلاهبرداری با نهاد پادشاهی اوکی بوده. قضیه اینه که انگلیسی‌ها پول میدن به اینا، میگه اینا روسیه عقب میخواد بشینه، تو کشورش انقلاب شده، من باید یه جایی آتیش بسوزونم، یه جنبشی راه بندازم. میره به این آخوندا پول میده. الان میام دو تا روحانی اصلی انقلاب مشروطه که بهبهانی طباطبایی باشه رو بخونید اصلا تعجب میکنین اینقدر اینا وابسته، نابود، منهدم. حالا یکیشون خیلی بیشتر یکیشون کمتر. پس اثر انگلیس یادتون نره. یعنی اولا نهاد مذهب به غایت قدرتمند. به دیدی که مثلا اون فتوای توتون و تنباکو اومده بود اونجا واسه شاهزاده ها کسی قلیون بار نمیذاشت، میگفت حرامه نمیکنه. تو اندرونی خودشون اینجوری بود وضعیت. حالا به این اضافه کن یک نیروی حسابگری در حد انگلستان پول میده به طرف، بهش میگه برو چیکار کن، جنبش را میندازه. یعنی اون خشم مردمی رو میخواد بهش جهت بده. کمی بعد از عزیمت شاه اعتراضات به نوز متمرکز شد. اینها با تحریکات حساب شده مذهبی ها آغاز شد. آنها تصویری از نوز را پیدا کرده بودند تو گیوم انگلیسی ها بهشون دادن که در آن نوز با لباس یک آخوند در بالماسکه در تهران ظاهر شده بود. میخواستن احساسات مذهبی مردم رو تحریک کنن. گفتن این یارو نوز دیدی که گمرک هامون دستی پدر سوخته به خدای ما فوش به ما رو دلقک کرده. کی این عکس رو داده بود؟ پروفسور بهبهانی، یکی از این دو سید معروفن دیگه، دو سید مشروطه، بهبهانی و طباطبایی. آقای بهبهانی زحمتی که میکشه تا بیخش فاسده. بله این آقای بهبهانی که میبینی دو تا آخوندی ان که انقلاب مشروطه رو ایجاد کردن، این رفقا از پروفسور انگلیس پول میگرفتن که این کارا رو بکنن. عکس آقای نوز رو که در یک بالماسکه با لباس آخوندی داشته دلقکی میکنه پخش میکنن تو شهر. بعد نهاد مذهب که یعنی باشه مسجد، آخوندا خب میدونید محاکم اسلامی بوده، دفترخونه ها اسلامی بوده، مساجد تو تدریس بودن، توی آموزش و اینا. بخش مهمی از جامعه در نفوذ این آخونداست. فکر نکنید شوخی. این آخوندا شبکه دارن در حد المپیک. وقتی میگیم آخوند دیگه حواست باید باشه چیزا. آخوند یک قدرت، یک حکومتی هم خودشون، شبکه اوقافشون، زکاتشون، بسیار نهاد قدرتمندیه. حالا انگلیس هم میاد کنار کار. چی میشه؟ موج را میندازن. معترضان فریاد میکشند کفر با اسلاما و به آرامگاه حضرت عبدالعظیم میرن، در جنوب تهران پناه میگیرن. حتی جایی هم که میرن حساب شده است. میریم آرامگاه عبدالعظیم که خود شاه به اونجا ارادت داره که سرکوب نمیشیم. ببین چقدر تکه تکه حساب شده است. حالا اینو بذار کنار مثلا اپوزیسیون ما، بریزید میلیونی تو خیابون. یعنی چه؟ میره اونجا داره تکتیر انداز هست کورمون میکنن. لامصب کجاشو فکر کردی؟ بیا انقلاب مشروطه رو نگاه کن، 100 خورده سال پیش، پرفکته.
قشنگ میدونه خواستش چیه، عزل نوزه. تحریکش چیه، عکس آخوند رقصیده بالماسکه. کجا بریم، حضرت عبدالعظیم. کی برامون شبکه سازی کرده، نهاد اختاپوسی مذهب دیگه، آخرت نهاد. بفرما. ببین تکه تکه میای جلو، میبینیم منطق بسیار قدرتمندی بر این حوادث حاکمه. اینا میرن به سمت حضرت عبدالعظیم. خب دیگه چیکار کنه شاه؟ فاجعه است. شاه که اصلا ذل الله دیگه. ای بابا، شاه ذل الله دیگه. آقای ذل الله به روحانیت توهین کردن، بعدش هم رفتن تو حرم از عبدالعظیم نشستن. کاری میتونی بکنی به جز اینکه بگی غلط کردم دلتون رو به دست میارم؟ کار خاصی نمیتونه بکنه. شاه قول میدهد که پس از بازگشت این افرادی که تحصن کردن به تهران، نوز را اخراج کرده و او را با یک شورای تجاری جایگزین کند. یعنی این عامل خارجی رو میندازم کنار و یه شورای تجاری میذارم جاش. شورش بیشتر به این دلیل فوران کرد که قدرت تزار که از شاه محافظت میکرد در وضع ضعیفی قرار گرفته بود. تعادل مثبت بین روسیه و بریتانیا، تعادل مثبت تو گیومه که در دهه 1880 برقرار شده بود و هر بار به یک کسی امتیاز میدادن، تو وضعیت باز تعریف قرار گرفته بود. یعنی روسیه تضعیف شده، در اونجا انقلاب شده، بازی قدرت میل به بست خودش داره. وقتی یکی از طرفین عقب میشینه، اون طرف دیگه که انگلیسه میل به بست خودش داره. پس دلیل اصلی که داره این حوادث کلیدش میخوره خیلی دلیل برجسته و روشنیه. جای اینه نداره که شما بگی دلایل دیگه هم داره، حتی دلیل دیگه هم داره، ولی این بخشش که مهمترین بخششه خیلی روشنه. انگلیسی‌ها از وضعیت بهره برداری کردند و روند وقایع را سرعت دادند. آنها بر اردوگاه مذهبی اثرگذار شدند و سپس لیبرال‌ها و اصلاح طلبان حکومتی را تحت نفوذ قرار دادند برای سرعت بخشیدن به حوادث. انگلیسی‌ها هم چیز داشتن، انگلوفیل، یعنی اینکه عاشق انگلیس داشتن تو کشور که به اینا وابسته بودن، لندن میرفتن میومدن. نهاد روحانیت هم که دیگه اهل دلن دیگه، کلا هماهنگن. از طریق این دو نیرو انگلیسی‌ها هم پول میدن، هم این حوادث رو حتی طراحی میکنن. بعضی وقتا اونها میخواستن استبداد وابسته به روس رو عقب بزنن تا قدرت خودشون در ایران بیشتر بشه. حساب 2 تا 4. حالا میریم جلوتر، انقلاب پیروز میشه، منافع انگلیس عوض میشه، دیگه میگه به من چه، آزادی خانو ببرن بکشن، درک. اینجوری کار میکنن. یعنی دقیق باید حواست باشه منافع قدرت خارجی ممکنه تا یه جای خاصی با تو باشه، از اونجا بعد با تو نیست. بعد یهو مثلا میری اون وسط اعدام میشه، به ریشت میخندن. خیال کردی مثلا چیز ابدیه؟ نه، ابدی نیست. با گذشت ماه‌ها بسیج در شهرها به اشکال مختلفی در می آمد. ابتدا بسیج مردمی توده‌ای و مذهبی بود. مردمی توده‌ای یعنی که مثلا خواسته های عادی، نون ندارم، آب ندارم، از این مسائل. بسیج مذهبی هم همین کارا که مثلا این وابستگان به خارجی کیان، این مسیحی‌ها کیان اینجا، چرا با آخوندا مثلا تو بالماسکه رقصیدن با لباس آخوندی. میگفت اول اینجوری شروع شد، جلوتر خیلی پیشرفته‌تر میشه. پس اول با تحریکات انگلیسی‌ها به شکل حالتهای بسیج مردمی مذهبیه، علما با حمایت از مجتهدین از اماکن مقدس نقش فزاینده ایفا می‌کردند. با این حال به زودی جنبش‌ها سازماندهی جدی‌تر، مخفی و نخبگانی پیدا کرد. توجه می‌کنی؟ آقا انقلاب مشروطه درست 100 خورده سال پیشه، ولی میخوام طویله نیستا، کلی منطق داره. سازماندهی مخفی، نخبگانی، انجمن‌های مخفی که اسمش هم شد انجمن‌ها، دقیقاً اسمش هست انجمن. اعلامیه‌های مخفی چاپ می‌کنه. این انجمن‌ها کی بود؟ اولا دستگاه مسجد که روشنه دیگه، دستگاه مسجد و این دستگاه آخوندا، شبکه اختاپوسی، همشون هم به هم وصلن، تو مدرسه علمیه و تو هر کوی برزن و چه پول میگیرن. اونو که مشخص، اون کاری نداریم. سازماندهی اون که اصلا پرفکته، در هم تنیدگیش تو جامعه که اصلا بی‌نظیره. اینا لیبرال ها شروع میکنن سازماندهی مخفی میکنن، خودشونو سازماندهی میکنن در قالب چی؟ تو گیومه انجمن. بعد کاراشون با چی شروع میکنن؟ شبنامه واژه‌ای بود که
به تقلید از روزنامه با توجه به اینکه حرف‌های قدغن در اون زده میشد و در شب توزیع میشد و جنبش مخفی بود، به جای روزنامه گفتن شبنامه. پس دارن گفتمان سازی میکنن، دور هم جمع میشن، مخفیانه است، افکار لیبرال و مسائل خودشون رو توزیع میکنن تو جامعه. اصلاح طلبان از انگیزه های دیگری برخوردار بودن. خب ما گفتیم قسمت های مختلفی میخوان برن به سمت انقلاب مشروطه. یه عده روحانیون چرا وارد میشن؟ تحت تاثیر انگلستان هست، پول میگیرن از انگلیسیا، یا اینی که طمع قدرت بیشتر دارن، میبینن بوی الرحمن شاه بلند شده، یا اینی که میخوان مثلا تو دستگاه حکومتی قدرت بیشتری داشته، چانه‌زنی بیشتری داشته باشن. یکی اصلاح طلبان حکومتی هستن که اونها رفتن غرب، اومدن میبینن کشور خیلی نکبت باره، این وضعیت نمیتونه ادامه پیدا کنه، میخوان وضعیت بهتر. یکم انقلابیون لیبرالن، انقلابی لیبرال میرن زیر زمین، یعنی جنبش به نام انجمن‌های مخفی درست میکنن. ولی اصلاح طلبها روی زمینن، علما هم قربونش برم همیشه رو چشم ما جا دارن، راحت رو زمین کارهای انقلابی بکنن. اصلا این قش درخشانه در طول تاریخ. برای برخی از علما احساس این که اسلام در خطر است با نفوذ غیر مسلمانان، چون به مقداری بابی ها قدرت گرفته بودن، جنبش های بابیه شده بود، بعد از اون ور بعضی از این افکار مسیحی ها اومده بود تو کشوری، ناراحت بودن، بعد از اون ور رفته بودن فراماسون، چیزای شبیه به فراماسون ها رو تقلید کردن. فراماسون ها هم یه تشکیلاتی بودن که این لیبرال ها در غرب یا وابستگان به اصناف در غرب ایجاد میکردن برای انقلاب ها. رفته اونجا تو غرب اینو دیده، کپی زده، بنابراین فراموش خانه اسمشو میذاشتن تو ایران، شبیه اونا برای خودشون سازماندهی کرده بودن. سرانجام احتمال شکست استبداد و اجرای اصلاحات رادیکال بدون ارتباط با قانون مذهب را در سر میپروردن. هر کدومشون هم یه چیز جدا میخوان. حالا میبینی که وقتی میرن به سمت انقلاب، بعد انقلاب بچهای خودشون میخوره. چرا؟ چون فعلا میخوایم بزنیم تو دهن شاه که برنامه‌ریزی شد، حالا بخوام میافتیم به جون خودمون. آقا این مذهبی، او یکی لیبراله، چجوری میخواین اینا رو با هم آشتی بدی؟ خب معلومه که اینا بعد شاخ به شاخ بشن فردا. ولی قبل از اون تحت تاثیر اینکه دشمن مشترک داریم و از اون انگلیس داره پمپ میکنه، اینا دارن با هم میان جلو. عناصر رادیکالتر به ویژه بابیان ازلی که برخی از آنها یکی از فرقه های بابی است که برخی از آنها به عنوان علمای شیعه ظاهر میشدند تا از متهم شدن به ارتداد جلوگیری کنند، نه تنها با قدرت‌های غیر نظامی فاسد، منظور همین دستگاه تکنوکراسی قاجار، بلکه با قدرت‌های روحانی. یعنی تو یک نیروی دیگه داریم به نام یه فرقه مذهبی بابیه است، یه سری اصلاحات مذهبی رو ایجاد کرده و اینا. اون پیش خودش اولا چجوری عمل میکنه؟ در پوشش شیعه میاد جلو. چرا که این بابی ها سرکوب شدن، به خاک خون کشیده شدن. یه جورایی اینم جنبش مخفیه، یعنی طرف بابی ازلیه ولی در قالب روحانی شیعه ظاهر میشه. اینا تو فکرشون چیه؟ زیرا به شیعه رو میزنیم. ما میایم شبکه مسجد بهترین چیزه، اصلا شغل بهتر آخوندی تو جهان نیست، بقیه اصلا حرفشو نزن، میری رو منبر همه چی مرتب صحبت میکنی، خمس و زکات و قدرت و درود به شرفت و همه چی. ما میخوایم مثلا اصلاح بکنیم ایرانو، یه فرقه میزنیم به اسلام، میگه اینا میخواستن برای خودشون تو اون قسمت اصلاحاتی رو انجام بدن. مهمتر از همه انقلابیون رادیکال بودن که تحت تاثیر جنبش سوسیال دموکرات قفقاز بودن، بازماندگان از اون سرکوب هایی که تو روسیه انجام شده. 1905 تو روسیه انقلاب شده، خود انقلابی که تو روسیه شده یه سری دموکرات داره. انقلاب 1905 تو روسیه سرکوب شد، سرریز اون نیروها وقتی سرکوب شدن پراکنده شدن دیگه، اومدن قفقاز، بعد از ایران هم تبریز و اینا از اونها اثر گرفتن. سرریز نیروهای لیبرال و سوسیال، چون ترکیب این دوتا بودن، هم سوسیال بودن هم لیبرال بودن، سوسیال لیبرال و اینا بودن، اینا بخششون سرریز کرده بود تو ایران و اینا هم پیوسته بودن، یک شبکه نخبگانی رو درست کرده بودن. اینا به خصوص در تبریز بودن، زیر نام عدالت اجتماعی و آزادی به تحریک نارضایتی‌ها علیه فساد و استبداد مشغول بودن. اینی که می‌بینی تبریز اینقدر شکوفا هست، دلایل زیادی داره، این یه دونه دلیلش هم اینه. در تبریز آشوب‌ها در سال 1903 علیه مدیر گمرک محلی بلژیکی
به نام پریم آغاز شد. اسم اون آدم است ژروم پریم. در مشهد گفتمان مذهبی ابتدا جنبش‌های پان اسلامی ایجاد کرد. یادتون میاد تو اتاق قبلی گفتیم یه فردی بود به نام سید جمال الدین اسدآبادی پان اسلامیست بود و از اینا کلی توضیح دادم. یه سری لیبرال بودن مثل ملکم خان، یه سری پان اسلامیست بودن. اون پان اسلامیستا توی مشهد که اون حرم رضوی هست و اینا موفق میشن اونجا یه سری جنبش. بنابراین کاملا میبینی که گفتمان‌های انقلابی این مسائل رو به سازماندهی و جنبش داره تبدیل میکنه. از اونور تو سیستان و بلوچستان قحطی شد و اونجا یه سری شورش‌های دیگه شد و اینا پناه بردن به دروازه شهرها از شدت قحطی. شورشی علیه احتکار گندم اینا اعتراض کردن. در اصفهان و کرمان و یزد شورش‌های فرقه‌ای رخ داد که به ویژه مسیحیان و مبلغان خارجی، یعنی کسایی که به ادیان خارجی می‌خواستن مردم رو برگردونن، دعوا مذهبی و فرقه‌ای و اینا بود و جاهای دیگر هم علیه باب‌ها داشتن می‌جنگیدن. در رشت جمعیتی که ارمنی‌های مسیحی نیز به آن پیوسته بودند برای پیروزی ژاپن بر روسیه دست به دعا برده بودند. هر گوشه کشور نگاه می‌کرد یه چیزی پیدا کرده بودن، به لحاظ سیاسی فعال شده بودن. روسیه با ژاپن درگیر بود، اینا خدا می‌کردن ژاپن بزنه پدر روسیه رو در بیاره و ایران آزاد شه. اتفاقا کلید آزادی ایران هم تو همین بوده که روسیه تو سری بخوره. در شیراز در سپتامبر و اکتبر غیابی علیه حاکم ظالم و حریص آن شعاع السلطنه پسر شاه انجام شد به دلیل اینکه بازرگانانی را که به خاطر افزایش قیمت‌ها مقصر می‌دانست که ناعادلانه مقصر می‌دونست اون پسر شاه یه تنبیه شدیدی کرده بود. این باعث شد یک جمعیت 500 نفره به حرم شاه چراغ متحسن بشن. نگاه می‌کنید چقدر هوشمندانه است تحسن‌هاشون. یا میره سفارت انگلیس، یا میره حرم عبدالعظیم، یا میره حرم شاه چراغ، جاهایی میره که سرکوب نشن. آقا هدف پیروزیه. هدف این نیست که بیا بگیم آدم شجاع رفتم تو خیابون هممون رو کور کردن، تجاوز جنسی کردن. آقا شما میری اونجا برنده بشی. کاملا فکر شده است. میره حرم شاه چراغ و اینا به برکناری فرماندار موفق میشن. کی جنبش میکنه؟ زمانی که برادر بزرگش که روسیه باشه تضعیف شده. اینا رو باید تو ذهنت داشته باشی ها. کاملا وضعیت داره در قالب راهبردی مشخص جلو میره. این وقایع مقدماتی بعضن کمتر شناخته شده‌اند و گاه کمتر تماشایی به نظر میرسند در برابر تجمعات بزرگی که در اواخر 1905 در تهران انجام شد و چشمان جهانیان از جمله دیپلمات‌های اروپایی را به آن دوخت. بعضی وقتا ما میگیم انقلاب شده، میچسبی به اون وقایع آخر. مقدماتش رو ببین. دیدی مثلا یه کسی میگه آقا راهکار چه؟ میگه هیچ، همونجون جمعیت میلیونی. بعد من مثلا برای یه انقلاب مشروطه مجبورم مثلا 2 تا 10 ساعت توضیح بدم. این میاد میگه انقلاب جمعیت میلیونی راهکارمه. این پژوهشگر میگه بابا اون که چیزی نیست، برو قبلش ببین چرا اینجوری شده. اون همه بلدن. بله میلیونی شد کارت احتمالاً تموم میشه، مگر اینکه در حد رهبر ونزوئلا نادام باشی که از اون استفاده نکنی. آنها باور به این که جنبش مشروطه در پایتخت آغاز شد، یعنی همین حوادث، و سپس به بقیه کشور گسترش یافت رو اساساً زیر سوال میبرن. چرا فکر میکنی که جنبش مشروطه تو تهران بود رفت جاهای دیگه؟ الان این همه دیدی تو کشور تو قسمت‌های مختلف، قبل از اونم در جریان میشه تو تبریز، شیراز، مشهد، جاهای دیگه. مثلا اینطوری نیست که یه آتیشی تو تهران روشن شده بقیه فالو کردن. حتی اگر برخی ناآرامی‌ها واکنش معمولی به نارضایتی اجتماعی باشد و لزوما به تغییر سیاسی منجر نشده باشد که یا درخواست آن را نداشته باشد، میگه شما ممکنه بگید که این تحولاتی که مثلا توی شیراز شد و مشهد شد، اینا که نمیگفتن می‌خوایم شاه رو براندازی کنیم. آره نمیگفتن می‌خوایم شاه رو براندازی کنیم، ولی اینها اقدامات سیاسی روشن برای کسب قدرت بیشتر توسط مردم بودن. خواسته هاشون هم همون نارضایتی بود. اینا آمادن زمانی که اتفاق نهایی میخواد بیفته همه با هم در یک جهت قرار میگیرن. لزومی نداره که هر کسی میاد تو خیابون بگه شاه باید برود. نه، میخواد قدرت بیشتری یا سهم بیشتری از ثروت یا قدرت، ثروت که حق خود مردمه، سهم بیشتری از اقتصاد یا قدرت رو به دست بیاره. میخواد زندگی بکنه و اینا شروع میکنن به مانور و تمرین. این مانورها و تمرین‌های مردمی پیشقسط اون حرکت اساسی بعدیه. علاوه بر این ادعا می شود که آشوب‌های تبریز نتیجه یک کمپین شخصی ولیعهد که در شهر زندگی می‌کرد علیه نخست وزیر عین‌الدوله بود که نادرست است. بعضی هم تو تاریخ اومدن خالی بندی کردن. دیدی مثلا یه تحولی شد سال 96 توی مشهد میگفتن خود مثلا جمهوری اسلامی اینو شروع کرد بعد از کنترلش خارج شد. اینا میگن که مثلا تو تبریز
چون که ولیعهد مشکل داشت، آقای محمد علی شاه مشکل داشت با عین الدوله نخست وزیر، ولیعهد با نخست وزیر مشکل داشت، جنگ قدرته. گفتن اینا رو خود ولیعهد داره ساپورت میکنه که اینجا پژوهشگر رفته بررسی کرده میگه اینطوری نیست. برای من بعضی از چیزهای توهمیش هم داره رفیوت میکنه. رفیوت کردن میشه که زیرا به اون بحثا رو میزنه. هیچ تردیدی وجود ندارد که در اکثر استانهای ایران انباشتی از نارضایتی و خشم تلمبار شده بود. اگر وقایع تهران بازتاب تقریبا یک پارچه‌ای در سراسر کشور داشت، به این دلیل بود که در نهایت این زمینه‌های نارضایتی عمومی اجازه این مسئله را میداد. یعنی همه کشور با هم همدلن و مثل آتش زیر خاکستر هستن، بعضی وقتا هم یه شورش‌های بروز میکنه. با این حال غیر قابل انکار است که ابعاد مذهبی بر مسائل حاکم بود و کسانی که هدف آنها بیگانگان بودند بیشتر از کشور در اکثر جنگ با بیگانگان تحت این چیزهای مذهبی که مثلا اونا مثلا اسلامی نیستن یا همین تحریکات انگلیس. بنابراین اگر میبینی تو اصل اول قانون اساسی مشروطه اون مسائل اسلام میاد و اون شیخ فضل الله انقدر روش رو زیاد میکنه و این مسائل، آقا یه حقیقت پژوهشگر میگه که اصل قدرت دست چیه؟ این جریان دست همون مسجد. اینکه ما بعد از براندازی هامون توفیق پیدا نمی‌کنیم، چیز نمیشیم، به دموکراسی لیبرال گذار نمی‌کنیم، دلیلش خود اینه که نگاه کن مهمترین کسی که اونجا شبکه داره کیه؟ بعد جلوتر تو انقلاب 57 هم همینه. خب این خیلی سرافکندگی بزرگیه که تو هر دو انقلاب معاصر ما هژمون گفتمانی و هژمون شبکه با کیه؟ با مذهبیاست. لیبرال هم هستن میگه ضعیف‌ترن. هژمون اینجا با مذهبیاست. به طور سنتی نقش علما در کسب عدالت در برابر حرص و طمع فرمانروایان بود، آنجاهایی که سهم آنها نرسیده بود. عجب. پس انگلیس میرفت اون آخوندایی رو که سهمشون نرسیده به قدرت وصل نیستن اونا رو میآورد بیشتر تحریک میکرد. پس اکثر آخوندها یا مثلا جریان مهمشون چی بودن؟ دومشون وصل بوده. دیوانه است، برای چی باید خود ریسک بکنه این مسائل؟ اون آخوندایی که طمعکار بودن، میخواستن جلو بیفتن و اینا یا حرص و طمع داشتن، چیکار میکردن؟ از اینا استفاده میکردن. اتهاماتی از قبیل ارتداد مانند آنچه به امین السلطان چیز بستن، همین نخست وزیر شاه، و میگفتش که چی؟ میگفتن ایشون داره به جامعه اسلامی خیانت میکنه، رفته زیر بیرق مسیحیان و مقدرات مسلمانان، چه از این مسخره بازی‌ها. یا مثلا بانک‌های بریتانیایی، گروه‌های میگه آره اروپایی‌ها اومده بودن تو ایران برای چپاول اقتصادی، نه این چیزایی که اینا میگفتن. اروپایی‌ها اومدن ایران چپ و جیبشون پر کنه. این چیزایی که اینا میگفتن که مثلا برای اسلام و مسیحی‌ها رو عقب بزنیم، عملاً اروپایی هدف اصلیش این نبوده، شد دست دهم بوده. ولی اونا مردم با چی بیرون میآوردن؟ معمولاً این حرفا رو میزدن. اجنبی‌ها چه میدونم، مسیحی‌ها و اسلام تو خطر از این مسائل. کلید یکی از اون تجمعاشون هم که دیدی دیگه، عکس یارو با رفته بود تو بال ماسکه با لباس آخوندی، مردم عصبانی شده بودن. کم کم میرفت به سمت تبدیل به یک بشکه بارود. خواسته‌های انقلابیون که در ابتدا بسیار مبهم بود بر نوز متمرکز شد و سپس به نخست وزیر توسعه یافت. اول چی میگفتن؟ آقا این نوز همین بلژیکیه که تو گمرک است، ای باید بره. پدر سوخته با لباس آخوندی تو بالماسکه رقصیده، حالا همش جفنگ انگلیس به یه آخوندی پول داده، اینو گفته این شده مثلا این مسئله کشور. بعد مردم کم می‌دیدن یه خورده کارایی دارن میکنن و میتونن و اینا، گفتن اصلا میدونید چیه؟ نخست وزیر باید بره. حالا کار از این هم میره جلوتر دیگه، یعنی گام به گام باید روحیه بگیرن، باید دور اون سازماندهی خودشون دستاورد داشته باشن تا بتونن قدرتشون رو که پیدا کردن، همدیگه رو پیدا کردن، چیزای بزرگتری بخوان.